ماشین اینجا کجا می‌خوای بریم؟ آقا این صاحبه رفتیم سر خونه زندگیمون دیگه با اون جلو جمع کردیم اونا رو فردا
الان میرم کافه ببین درست در اونجایی که من دیگه رفته بودم. این 29 سی اینو ببر با باشه تا خوبی؟ Ne saçmalıyor baba? خدا بیسکیت داری عزیزم الان عکس میگیرم برات بعضی جاها آره هزار تا اصلا مشکل از اون برمیاد نه این نیست این اتفاق حرفی ها چی شد؟ درست بشه برو اون یکی بده برده
Thank